وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها من الجزء الأول. اینک بعون الله سبحانه و تعالی ما درس‌های خود را دوام می‌دهیم از دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، یعنی درس‌های زبان عربی برای کسانی که با آن حرف نمیزنند. درس امروزی ما با عون الله تعالی الدرس 19 یعنی درس 19. درس 19 مانند درس های گذشته به خود کلمه های نو دارد و همچنین موضوع اساسی دارد، موضوع دارد. نعم، الكلمات الجديدة للدرس 19 يعني كلمة هاي نو براي درس 19. مختلف يعني گوناگون. ثمن نرخ، جمعش أثمان. 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 يوكي 10 ده. نعم، عددها در اصل با تای تانیث نوشته می شوند. عددها در اصل با تای زنانه نوشته می شوند. نعم، در اصل. بعدا می شود که اینها با به تا ذکر شوند. انشاءالله موضوع اساسی ما همین است، بعد صحبت می کنیم. اروپا، نصف، نیمه، نصف، جمعش انصاف، نصفها. قرش، پولی میده، پیسه میده، طوری که در دوری شوروی کپیک میگفتن، تین. قروش، این پول در مصر می باشد. حافله، اتوبوس یعنی مسافرکش، جمعش حافلات. راکب، سواره. ركاب، جمع. سؤال، سوال، جمعش أسئلة. جيب، كيسة. جيوب، جمع. يوم، روز. أيام، جمع. قدیم اگر در چیزهای
بیجان استفاده برده شود کهنه می شود. اما درباره جاندار انسان گفته شود پیشینه، قدام جمعش می باشد. نه. بلد کشور، شهر جمعش بلاد می شود. الدرس 19 درس 19. درس 19 از نگاه نحو خیلی قاعدی و موضوع مهم دارد. باید این را از بر کرده شود. یکی از قاعده هایی است که تیز از یاد کس می براید. العدد والمعدود. العدد والمعدود، عدد در زبان خود ما نیز عدد می شود، شماره، رقم، هر چیزی را که شمار کرده می شود و ایران معدود می نامند. فهمیدید؟ مثلا در زبان تاجیکی می گویند که 3 کتاب، 10 کتاب، کلمه 3 و 10 را عدد می نامند. بعد از این ذکر شدگی اسم را معدود می نامند. کتاب و 3 خانه، 3 دفتر اینها معدود می شوند. نه. برای این یک بند جمله را می خوانیم. مدیر می فرماید یا که سوال می کند کم طالبا جدیدا فی فصلک یا شیخ. ای شیخ، در صنف تو چند دانشجوی نو است؟ در موردی کم گفته گذاشتیم بارک الله فیکم. کم اسم استفهام، اسم استفهام می باشد، اسمی می باشد که به وسیله آن سوال می کند. مبنی علی السکون، دایم مبنی بر سکون می باشد. فی محل رفع، در محل رفع است، زیرا در ابتدای جمله می باشد. کلمه در ابتدای جمله قرار دارد. برای کم، از بس که کم یکی از اسمهای مبهم می باشد. اسمهایی چی؟ مبهم می باشد، یعنی پوشیده معنای او پره نیست. یتضح معناه گفتیم، معنای او پره می شود، روشن می شود. به همان اسمی که بعد از وی ذکر می شود که وی را تمیز نامیده می شود. وی را چی نامیده می شود؟ تمیز نامیده می شود. فهمیدن؟ تمیز در حالت نصب می باشد. طالبا تمییز منصوب و علامت نصبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد منصرف وهو منعوت. جديدا نعت، والنعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وجره وفي تذكيره وتأنيثه. نعم. وفي تعريفه وتنكيره. در اینجا طالبا منصوب، رفعه أي تبعه في النصب، ويرو تابع شد در نصب. طالبا مذکر است، جدیدا نیز مذکر است. طالبا نکیره است، جدیدا نیز نکیره است. طالبا مفرد است، جدیدا نیز مفرد است. فهمیدید؟ بارک الله فیکم. نعم. این چی می باشد؟ تمیز برای کم می باشد. اگر طالبان را ذکر کردن نمی شد، معنای کم پره نمی شد، روشن نمی شد. چند تا از در صنف تو ای شیخ؟
نمیدونست که چند تا چیز است، چند عدد است، چون که کم به معنای عدد می باشد. چند شماره است، شماره چی، شماره کی، طالبان معین کرد. چند تا دانشجوی نو است در صنف تو ای شیخ. في حرف من حروف الجر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، فصل مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو مضاف، والكاف ضمير خطاب ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالمضاف أي مضاف إليه، في فصل جار ومجرور غير مفرد لأنه شبه جملة. هم خلاص شبه جمله است. شبه جمله آن را می نامند که عبارت از جار و مجرور می باشد یا که از ظرف می باشد. في محل رفع خبر، در محل رفع می باشد این شبه جمله، همچون خبر برای کم. نعم. يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. شيخ منادى مبني على الضم، مبني على الضم. لماذا؟ ومن يجيب قد مر بنا. لماذا الشيخ مبني على الضم؟ قلنا لأنه اسم مفرد، لا لأن المنادى نكرة مقصودة، لأنه نكرة أو نكرة مقصودة، چون که در اینجا شیخو نکیره مقصوده است، یعنی نکیره که وی را همچون معرفه در نظر داشته می شود. فهمیدید؟ اگر به جای شیخ بلال می شد یا بلالو چی می گفتن؟ مفرد علم می گفتن، مفردی علم می گفتن. در اینجا نکیری مقصوده است. نعم. ای شیخ در صنف تو چند تا دانشجوی نو است. المدرس فيه 10 طلاب جدد. در آن یعنی در وی در صنف 10 دانشجوی نو است. في حرف من حروف الجر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بحرف الجر. الجار والمجرور شبه جملة في محل رفع خبر مقدم. خبر مقدم، وقتی که خبر مقدم گفتم معلوم شده است که مبتدای مؤخر می آید بعداً. 10 مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره وهو مضاف. هنا عدد، العدد مضاف.
طلاب معدود مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو منعوت جدد نعت والنعت تبع المنعوت في الجر صح؟ لذلك جدد أيضا مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. نعم. لماذا طلاب وعلامة جره كسرة ظاهرة؟ لأنه جمع تكسير. وكذلك جدد مجرور نعت مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة لأنه جمع تكسير. اکنون در همین جا باید که با قاعده گذاریم. در اینجا عشرة مؤنث آمده است، عدد مؤنث آمده است، زیرا اینکه معدود مذکر می باشد. زیرا معدود مذکر می باشد. اگر همانی را که شمار میکنند، شماری آن را میگویند، ذکر میکنند، مذکر باشد، عدد چی می شود؟ مؤنث می شود. اگر مؤنث می بود عدد چی می شد؟ مذکر می شد. ولی این قاعده خیلی هم دراز و طولانی دارد. بنابراین درباره العدد و المعدود کمی قاعده را برایتان ذکر میکنم ان شاء الله. العدد والمعدود الأعداد في التذكير والتأنيث من 3 إلى 9 تكون على عكس المعدود مفردة أو مركبة أو معطوفا عليها. خب تكرار میکنم. الأعداد في التذكير والتأنيث من 3 إلى 9 تكون على عكس المعدود مفردة أو مركبة أو معطوفا عليها. صحبت درباره عددها می رود. 3 نمودی عدد می باشد. مفردتا عددی تنها. فهمیدید؟ عددی تنها. او مرکبتا یا که عددی مرکب می گویند. هر کدامش می گذاریم با مثالش. سیوم معطوفا علیها عدد است که آن را معطوفا علیها می نامند. اکنون چی گفتنی؟ می فرماید که الاعداد فی التذکیر و التأنیث من 3 الى 9 تكون على عكس المعدود. یعنی عددها آیدی مردانه شدن و زنانه شدن، مذکر شدن و مؤنث شدن از 3 تا 9 عکس معدود می باشند. از 3 تا 9 عکس معدود می باشند. چی گفتنی؟ یعنی اگر معدود مذکر باشد عدد مؤنث می شود، اگر معدود مؤنث باشد عدد چی می شود؟ مذکر می شود. گفته ایستاده است. فرق ندارد خواه عددی مفرد باشد، عددی تنها باشد. برای عددی تنها مفرد 2 مثال ذکر میکنیم که چنین می باشد: 3 طلاب نویسید و در زیر 3
خط کشید. ثلاثة طلاب. صحبت درباره چی می رود؟ سخن درباره مذکر می رود یا مؤنث؟ وقتی که ما گفتیم ثلاثة طلاب درباره مذکر می رود. 3 دانشجوی. فهمیدید؟ در اینجا از بس که طلاب مفرد او طالب می باشد با مفردش نظر می کنیم. اگر مفردش که مذکر باشد ما ثلاثو گفته نمی توانیم، ثلاثتو می گوییم. برای این گفته می گوید که تكون على عكس المعدود. عددها از 3 تا 9 عکس معدود می باشند، آید مذکر و مؤنث شدن. مفردتن خواه مفرد باشند، مانند ثلاثة طلاب. اگر به جای طلاب طالبات می شدند چه؟ 3 طالبات. 3 طالبات. برای در ذهنتون مستحکم شدن باید که شما زیر این 3 تا 9 مثال نویسید. 3 طلاب، 4 طلاب، 5 طلاب، 6 طلاب الى آخره. همچنین برای طالبات 3 طالبات، 4 طالبات، 5 طالبات، 6 طالبات تا 9 طالبات. فهمیدید؟ بارک الله فیکم. نعم، صحبت درباره مذکر و مؤنث رفته شده است، اما بعد از عدد معدود چرا تنها می آید و جمع می آید این را بعدا می گذاریم. او مرکبه، خواه مرکب باشد. خواه چی باشد؟ عدد مرکب باشد. 2 مثال دیگر برای مرکب ذکر میکنیم. نعم. 13 طالبا، 13 طالبا. نگاه کنید. 13 طالبا. صحبت درباره چی می رود؟ سخن درباره چیست یا که درباره کیست؟ طالب. طالب مذکر است یا مؤنث؟ مذکر. حالا سخن درباره 10 نرفته شده است. فقط شما عددها را از 3 تا 9 را اهمیت دهید. صحبت ما از 3 تا 10 رفته شده است. 13 طالبا وقتی که ما 13 دانشجوی گفتیم، در اینجا اول کلمه 3 ذکر می شود، بعد 10. 3 و 10 می شود 13. همه خیلی است؟ 13 طالبا در اینجا 3 مذکر است یا مؤنث؟ مؤنث، زیرا این عدد می باشد. عدد عکس معدود شده ایستاده است. معدود کدام است؟ طالبا. ما می توانیم این شماره را تا 19 بریم. فهمیدید چی می گوییم؟ 13 طالبا، 14 طالبا، 15 طالبا، 16 طالبا تا 19. باید نویسید اینها را. بارک الله فیکم. 4 لا 4. نعم، جزاك الله خيرا. 14 طالبا. نعم.
یعنی عدد از 3 تا 10 تا 9 باید که عکسی معدود باشد. اینها از 13 تا 19 اینها را چی نمودی عدد میگویند؟ مرکبه. اکنون سخن درباره طالبه می رود. 13 طالبة 13 طالبة. حالا شما فکر خود را پریشان نکنید. آیدی 10 درباره 10 مستقل صحبت میکنیم. فقط شما اهمیت دید آیدی عدد را از 3 تا 9 بگذار و 3 تا 9 را شما در مفرده بینید، در عددهای مفرده بینید یا که در مرکبه بینید. ما مفرده را گفته گذاشتیم، مرکبه فقط از 3 تا 9 همراه 10 ذکر می شود. فهمیدید؟ 13 طالبه عددی که در ما در کار است لازم است کدام است؟ 3. معدودی که به ما لازم است کدام است؟ طالبه. طالبه مذکر است یا مؤنث؟ مؤنث. در اینجا 3 عدد چی شد؟ مذکر شد، زیرا همون قاعده الاعداد في التذكير والتأنيث من 3 إلى 9 تكون على عكس المعدود مفردة أو مركبة كما هنا. چه خیلی در اینجا آمده است اینها عددهای مرکبه می باشند. اگر 13 دانشجوی دختر گویند چگونه می گویند؟ 13 طالبة. اگر 14 تا چی؟ 14 طالبة. 15 تا 15 طالبة. 16 16 طالبة. فهمیدید؟ تا 19 دانشجوی دختر همین طور می شود. این عددها عددهای مرکبه بودند. عددهای مرکبه از 3 تا 9 با همراهی 10 یا که 10 ذکر می شود. مهم 10. حاضر یعنی فکر خود را پریشان نکنید. آیدی 10. نعم. ما چی گفتیم؟ گفتیم که الاعداد فی التذکیر و التأنیث من 3 الى 9 تكون على عكس المعدود مفردة، مثال هاشو گذاشتیم، او مرکبة، مثال هاشو گذاشتیم، او معطوفا علیها، فرق ندارد خب معطوفا علیها باشند. برای این مثال ها ذکر میکنیم. 23 طالبا 23 دانشجوی. در اینجا عددی که در ما در کار است کدام است؟ 3 مؤنث آمده ایستاده است، زیرا که معدود مذکر می باشد. 23 طالبا 23 دانشجوی. فهمیدید؟ این عددها را عددهای معطوفا علیها به آن خاطر نامیده می شود که بین این 3 یعنی بعد از 3 حرف عطف می باشد. فهمیدید؟ حرف عطف می باشد. واو حرف عطف می باشد. بعد از حرف عطف ما عددهای را می بینیم که ویها عددهای 10 می باشند. عددهای عقود می گویم. 20 30 40 50 60 70 80 90. فهمیدید؟ بین 3
یعنی حرف عطف را میبینیم واو و پیش از حرف عطف از 3 تا 9 ذکر می شود. فهمیدید؟ بعد از حرف عطف از 20 تا 90 عددهای دهه. در اینجا ما باید که اهمیت دیم فقط صحبت درباره 3 تا 9 رفته ایستاده است. 3 تا 9. اگر ما گوییم که 23 دانشجوی بچه میگوییم که 23 طالبا 24 24 طالبا 25 25 طالبا 26 26 طالبا. اگر به جای طالب طالبه باشد دانشجوی دختر باشد باز ما همون 3 را تا 9 چیکار میکنیم؟ مذکر کرده ذکر میکنیم. 23 طالبة. اگر 24 دختر باشد دانشجوی دختر 24 طالبة 25 25 طالبة 26 26 طالبة. فهمید؟ بارک الله فیکم. این قاعده اساسی است. صحبت درباره از 3 تا 9 می رفت. قاعده چگونه بود؟ به مثال ها قاعده را ذکر میکنم. الاعداد في التذكير والتأنيث من 3 إلى 9 تكون على عكس المعدود مفردة أو مركبة أو معطوفا عليها. این بند تمام شد. صحبت سخن درباره از 3 تا 9 بود. اکنون دویم بند، دویم قاعده. العدد 10 يكون على عكس المعدود إن كان مفردا. نعم، يعني عدد 10 نیز عکسی معدود می شود. در مذکری و مؤنثی عکسی معدود می شود اگر به شرطی که تنها باشد، یعنی خودش تنها ذکر شود. مثلا 10 دانشجوی بچه میگویم 10 طلاب. فهمیدید؟ 10 طلاب. اگر 10 دانشجوی دختر گویم 10 طالبات میگویم. فهمیدید؟ 10 طلاب 10 طالبات. نگاه کنید، این را مفرد میگویم. وعلى وفقه إن كان مركبا. وعلى وفقه إن كان مركبا، یعنی عدد 10 موافق به معدود می شود در مذکری و مؤنثی اگر 10 را همچون مرکب ذکر کرده شود. وقتی که ما گفتیم که عدد مرکب 10 همراهی او از 3 تا 9 ذکر کرده می شود. 13 14 15 16 17 18 19. در اینجا 10 را در کجا ذکر کرده شده؟ در عددهای مرکب. بینشان حرف عطف ندارد، فاصله نیست. اگر 10 را در عددهای مرکبه ذکر کرده شود در مذکری و مؤنثی مانند معدود می باشد. چی گفتنی؟
در این حین اگر معدود مذکر باشد 10 چی می شود؟ مذکر می شود. مؤنث باشد چی؟ مؤنث می شود. مثلا میگویند که 13 دانشجوی بچه، چی خیلی میگویند؟ ثلاثه، این قاعده رو گذاشتیم. ثلاثه برای چی مؤنث؟ ما گفتیم که عددی تنها از 3 تا 9 عکسی معدود می شود. ثلاثه دوامش 10 طالبا، 10 طالبا، صحبت درباره 10 می رود. 10 طالبا، 10 مذکر است، بله، زیرا معدود نیز مذکر است. گفتیم که عددی 10 را در اگر ذکر کرده شود همچون مرکب و تابعی معدود می شود در مذکری و مؤنثی. در اینجا از بس که طالبان آمد 10 شد. 13 طالبان. اگر 13 دانشجوی دختر گویم چی می شود؟ 3. برای چی 3 گفتیم؟ این عدد از در این عددهای مرکبی از 3 تا 9 می باشد. برای همین عکسی معدود می شود. 13 طالبه. برای چی 10 زنانه شد، مؤنث شد؟ ما گفتیم که این کلمه 10 قاعده مستقل دارد که اگر آن را همچون مرکب ذکر کرده شود تابع معدود می شود در مذکری مؤنثی. در اینجا از بس که طالبتن آمد 10 شد. به مثال تکرار می خوانم. العدد 10 يكون على عكس المعدود إن كان مفردا وعلى وفقه إن كان مركبا. نعم. سيوم قاعدة را میگذاریم. العددان 1 و 2. 2 عدد را میگذاریم. اکنون قاعده درباره سخن درباره 2 عدد می رود. عدد 1 و عدد 2. 1 و 2. ما درباره 1 و 2 صحبت نکردیم. هم خلاص از 3 بالا ذکر کردیم. از 3 تا 10 قاعده را گذاشتیم. العددان 1 و 2 يوافق او يوافقان المعدود مفردين. عددهای 1 و 2 موافق معدود می باشند. صحبت درباره مذکر و مؤنث رفته شده ساله. حال درباره اکنچن رفته شده است. سخن درباره چی می رود؟ درباره مذکر و مؤنث شدن عدد و معدودها. نعم. عددهای 1 و 2 موافق معدود می باشند در مذکری و مؤنثی مفردین اگر آنها را همچون در عددهای تنها ذکر کرده شود. چی گفتنی؟ یعنی اگر معدود مذکر باشد عدد 1 و 2 نیز مذکر می شوند. اگر معدود مؤنث باشد عدد 1 و 2 نیز چی می شود؟ مؤنث می شود. برای من گفته است که یوافقان المعدود مفردین. برای این مثال می آوریم. طالب 1 یک دانشجوی. کی برای من ذکر میکند که معدود کدام است در اینجا؟ طالب. احسن. زیرا درباره سخن درباره طالب می رود. طالب مذکر است یا مؤنث؟ مذکر. برای همین 1 مذکر شد. و طالبة 1. چرا 1 شد؟ همه خلاص برای اون که معدود مؤنث می باشد. خب طالبان 2. طالبان
اثنان دو دانشجوی. اگر دو دانشجوی دختر میشد طالبتان اثنتان میشد. اثنتان میشد. نعم. او مرکبین، خواه مرکب باشند. وقتی که ما مرکب گفتیم چی را میفهمیم؟ یعنی عدد یک و دو را، عدد یک و دو را همراه 10 ذکر میکنند. فهمیدید؟ مثلا 11 طالبا، در اینجا طالبا مذکر است یا مؤنث؟ مذکر است. احد نیز مذکر آمد. فهمیدید؟ این را عددی مرکب می نامند، زیرا بعد از احد 10 ذکر شد. و 11 طالبه، 11 دانشجوی دختر. برای چی 11 شد؟ این جنسی زنانه یک می باشد. در قطار عددی هنگامی که آن را در عددی مرکب ذکر میکنند 11 طالبه می شود. نعم. اگر 12 دانشجوی بچه گویند 12 طالبا می شود. اگر 12 دانشجوی دختر گویند 12 طالبه. فهمیدید؟ فقط به نون ذکر کرده می شود. آنها نونشان نون ذکر نمی شود. نعم. او معطوفا علیهما، یا که عددهای یک و دو را ذکر کرده شود. در کجا؟ در معطوفا علیهما. مانند 21 طالبا، 21 دانشجوی بچه. اگر 22 گویند 22 طالبا. فهمیدید؟ 1 و 2 بعد از آن حرف عطف می آید و عددی 20 آمده ایستاده است، موافق به معدود شده ایستاده است. و 21 طالبه، 21 دانشجوی دختر. اگر 22 دانشجوی دختر گویند چگونه میگویند؟ 22 طالبا، 22 طالبه. در اینجا نونش ذکر می شود، زیرا حرف عطف آمده ایستاده است. قاعده را به مثال می خوانم. العددان 1 و 2 وكي 1 و 2 يوافقان المعدود مفردين أو مركبين أو معطوفا عليهما. يعني عددهای 1 و 2 موافق به معدود می شوند، خواه آنها را همچون مفرد ذکر کرده شوند، خواه مرکب ذکر کرده شود، خواه معطوفا علیهما ذکر کرده شود. آخران قاعده برای درس امروز ما، 4م قاعده: 100 و 1000 و الفاظ العقود. سخن درباره شماره 100 و 1000 و لفظهای عقود می رود. لفظهای عقود شماره های 10 گانه 20 تا 90. 100 و 1000
وألفاظ العقود تلزم صورة واحدة. همه اینها یک صورت را به خود لازم میگیرند. سواء اکان المعدود مذکرا ام مؤنثا، فرق ندارد خواه معدود مذکر باشد خواه مؤنث باشد. یعنی برای مذکر و مؤنث عددهای 100 1000 و لفظهای عقود را یکسان ذکر کرده می شود. نحو 100 طالب و 100 طالبة و 1000 طالب و 1000 طالبة و 20 طالبا و 20 طالبة. در اینجا 100 100 هم برای مذکر آمد و هم برای مؤنث. 100 طالب و 100 طالبه. عددی 1000 نیز برای مذکر و مؤنث یک خیل آمده ایستاده است. 1000 طالب و 1000 طالبة. عددی 20 نیز برای مذکر و مؤنث یک خیل می آید. 20 طالبا و 20 طالبه. قاعده را به مثال ذکر می کنم. 100 و 1000 و الفاظ العقود تلزم صورة واحده. عددهای 100 1000 و لفظهای عقود 20 30 40 50 60 70 80 90 تلزم صورة واحده، یک صورت را به خود لازم میگیرند. سواء اکان المعدود مذکرا او مؤنثا، فرق ندارد خواه معدود جنس مردانه باشد یا جنس زنانه باشد، صورت اینها دیگرگون نمی شود. این بارک الله فیکم قاعده درس امروزی ما. نعم. المدير كم طالبا جديدا في فصلك يا شيخ؟ ای شیخ در صنف تو چند تا دانشجوی نو است؟ المدرس فيه 10 طلاب جدد، در آنجا 10 تا دانشجوی نو است. حالا ما درباره یعنی که اعراب اکنچانیا دیگرگون شوی آخری عدد و یا که گویم معدود، اینا انشاءالله درسی 20 تا ذکر بکنم که بسیار نشود گفته. در آنجا 10 دانشجو است. فقط درباره مذکر و مؤنث آمدن عدد و معدودها را اهمیت دید. 10 طلاب اکنون فهمیدید برای چی در اینجا مؤنث آمده است. در اینجا مؤنث آمده است زیرا اینکه تابع معدود شده ایستاده است یا نه؟ تابع نشده ایستاده است، عکس معدود شده ایستاده است. ما گفتیم که 10 عکس معدود می شود هنگامی که 10 را ذکر کرده شود تنها. موافق معدود می شود اگر آن را ذکر کرده شود در مرکب. فهمیدید یا نفهمیدم؟ خیلی بود؟ نعم. دو تا قاعده گذاشتم درباره 10 مفرد و مرکب. المدیر من این هم، ایشان از کجا میشن؟ اکلهم من بلد واحد، آیا همه اشان از یک کشورن، از یک شهرن؟ المدرس یجیب لا، نه، هم من بلاد مختلفه، ایشان از کشورهای گوناگونن، از کشورهای مختلفن. منهم 3 طلاب من الفیلیپین، از ایشان یا که از جمله 3 دانشجوی از فیلیپین است. برای چی 3 مؤنث آمد؟ لأن المعدود ماذا؟ مذكر،
ثلاثة هنا مفردة أو مركبة أو معطوفا عليه، مفردة أو مفرد. وأربعة طلاب من اليابان، وشهر دانشجوی از ژاپن، وطالبان من الصين، ودو دانشجوی از چین، وطالب واحد من ماليزيا، ويك دانشجوی از مالزی است. عدد یک رو دیدید؟ موافق معدود آمد. در تنها المدير: أفي فصلك طلاب من أمريكا؟ آیا در صنف تو دانشجویان از امریکا هستند؟ نعم، فيه 7 طلاب من أمريكا. آره، در آنجا 7 دانشجوی از امریکاست. اهم جدد؟ آیا ایشان نوند؟ یعنی دانشجوی نو هستند؟ لا هم قدامى، نه ایشان پیشینه اند. کم طالبا فيه من اروپا؟ در آنجا یعنی در صنف تو از اروپا چند تا دانشجوی است؟ فيه 5 طلاب من انگلترا، در او 5 دانشجوی از انگلیس است. و 8 طلاب من المانیا، و 8 دانشجوی از آلمان است، و که از آلمان. و 6 طلاب من فرانسه، و 6 دانشجوی از فرانسه است. و 9 طلاب من اليونان، و 9 دانشجوی از یونان است. گفته جواب میدهد المدیر: شکرا یا شیخ، تشکر ای شیخ. این بود بارک الله فیکم درس امروزی ما. تعالوا نعم. وفي نسخة ماذا؟ 9 طلاب من يوغوسلافيا. نعم. و یعنی که 9 دانشجوی دیگر از یوگسلاوی می باشند، یعنی که اسلاویان هایی که در یوگ قرار دارند، در جنوب. هم خیلی میشد؟ یوگسلاوی هستند، اسلاویان هایی همون طرف. نعم. با چی است؟ تمارين الكلمات الجديدة للدرس 19. كلمة هاي نو آيدي درس 19 مختلف و این کلمه را می نویسد و معنایش را ثمن شکل تنهایش را می نویسد و شکل جمعش را می نویسد و معنای مفردش را تا آخر. تمارین مشقها: اقرأ و اکتب. در کتاب نگاه کردن می توانید. تمارین مشقها: اقرأ و اکتب، بخوان و بنویس. عددها را از 3 تا 10 ذکر کرده است. خب 8 مثال میشد است. اینها را می نویسید بعد ترجمه هاشان را. 3 طلاب، 3 دانشجوی. 4 طلاب، 4 دانشجوی. تا 10 طلاب، 10 دانشجوی. اقرأ و اکتب و ترجم. عبارهای زیرین را بخوان و بنویس و ترجمه بکن. عندي 5 كتب و 3 اقلام. من 5 کتاب و 3 قلم دارم. از طرف راست می نویسید و از طرف چپ ترجمه می کنید. 12 مثال. مشق سيوم: أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا العدد المذكور بين القوسين. بسوال های زیرین جواب ده. عدد هایی رو که در قوس
ذکر کرده شده است آنها را یعنی استعمال بکن، استفاده ببر. مثال کم کتابا عندك، در این خص رقم 3 را گذاشته است و ای را کتابتی نوشتن در کار و جواب دادن در کار. عندي 3 كتب. كم أخا لك يا حامد؟ لي 5 مانده است. 5 إخوة إلى آخره. الرابع مشق شهرم اكتب الأعداد من 3 إلى 10 واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا لها. یعنی عددها را از 3 تا 10 بنویس. از 3 تا 10 من خودم نوشتم لیکن رقم کرده نوشتم و کلمه های زیرین را برای اونها همچون عدد قرار بده. 3 ماندگی هستیم، 3 کتاب گفتن در کار. مثلا 3 کتب، 4 ماندگی هستم، 4 قلم گفتن در کار. 4 اقلام الى آخره. الأسئلة سوالها اذكر تعريف العدد والمعدود. تعريف عدد ومعدود را ذکر بکن. اعرب ما يأتي آنچه را که در پایان می آید اعراب بکن. فيه 5 طلاب من أمريكا هم قدامى. نكتفي وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا والحمد لله رب العالمين.